اون تعریفش هست که مثلثات علمی است که از اضلاع زوایا و روابط بین اضلاع و زوایای مثلث بحث میکنه. این تعریفش. این حالا در شروع ما به شما فقط یک مثلث و موضوعات به مربوط به او را یک تشریح میکنم. این یک مثلث یک سه‌ضلعی است. نامگذاری اضلاع از این معمول است که خلاف اقربی ساعت شب ما شرط نیست، معمول است. اگر هدفش است که اگر شما مطابق اقربی ساعت یا خلاف اقربی ساعت نامگذاری کردیم مهم نیست. ببینید مثلث این راست میگم، یک راست، دو راست و این هم سه راست. راست از جمله اجزای اساسی نیست بلکه از جمله اجزای فرعی مثلث. دیگه حروف رأس‌هایش زاویه‌اش نشان میده. یک زاویه عبارت از زاویه ای است. خب متوجه باش گپ نیست. این هم زاویه بی و این هم زاویه سی میشه. سه زاویه داخلیش اینجا به شما میبینید. سه زاویه داخلی است. گوش کنید. ببینم این مثلث هم از شکلش که میبینیم یک مثلث حاد زاویه است. یعنی از سه زاویه داخلیش حاده است. زاویه حاده بین 0 درجه و 90 درجه است. یعنی از 0 درجه زیاد است، از 90 درجه کمتر است. پس من رشته میکنیم ABC کلام. A دیگه B و دیگه C. این میشه زوایای مثلث. و معمولا زاویه بالایش این سمبل شد. شما میگه که ABC عبارت از زوایای مثلث میشه. اگر شما یک خطکش بگیری از این نقطه تا به این نقطه این فاصله رو پیدا کنی، این طول ظل میشه. نمیره ظل میگه. ظل یک قطع خط است. دارای طول است. این حال شما ببینید قسمت اینی زاویه ما کدام زاویه است؟ زاویه است. مقابل امی ظل A برف کوچک. به این معنی است که A کلام زاویهش است. مقابلش ظل برف کوچک. یعنی مسئله یادتون باشه که نمیشه یاد بگیری. و با قضیه ساین کوساین دوباره که گفته میشه با یک تعداد نمیفهم. یک تعداد اگر من نامگذاری میکنم یا فکر میکنم اصلا خبر نداره چی گفتم. نمیشه یاد بگی که اگر اینی زاویه A باشه ظل مقابلش اینمی فاصله برف A کوچک نشان داده میشه. و اینجا شما ببینید زاویه چی است؟ C است. ظل مقابلش برف C کوچک و اینی هم زاویه B است. ظل مقابلش برف B کوچک نشان داده میشه. بنابراین ما در اینجا نوشته کنیم میتونیم که A کوچک، B کوچک و C کوچک اضلاع مثلث. اینو اگه حساب کنی سه زاویه و سه ظل اجزای اساسی مثلث شد. اجزای اساسی مثلث. پس مثلث دارای 6 جزء اساسی و اصلی است که عبارت از سه زاویه و سه ظل شد. باز نمیگم اینی زاویه A است مقابلش A کوچک. این زاویه C است مقابلش C کوچک. این زاویه B است مقابلش B کوچک. خب متوجه باشید ما ظل به دو شکل نامگذاری می‌کنیم. با دو حرف کوچک یک حرف بزرگ. مثلا شما ببینید اینمی ظل BC است. از B تا چند ظل BC با دو حرف بزرگ شد. اما حرف A کوچک به یک حرف میشه. یک حرف بود مثل ویکتور. یک حرف بود آن حرف کوچک میاد و دو تا که بود حروف بزرگ میاد. پس BC عبارت از ظل است. و از A تا C از A تا C فاصله رو پیدا کنیم عبارت از ظل B است. و از A تا B اگر فاصله رو پیدا کنیم عبارت از ظل C است. زاویه A مقابلش A کوچک ظلش، زاویه C مقابلش C کوچک ظلش، زاویه B مقابلش B کوچک ظل میشه. در اینجا ما سه ظل ABC کوچک یادتون باشه که در مثلث اضلاع مثلث میشن و ABC بزرگ زوایای مثلث. این را اگه جمع کنیم 3 جمع 3 اجزای اساسی یا عناصر اصلی مثلث چند تا شد؟ 6 تا شد. این حالا شما یک چیز دیگر هم یاد بگیرید که اگر زاویه A را جمع زاویه B جمع زاویه C کنه 180 درجه. این را میگن که مجموع زوایای داخلی مثلث.
مجموعه زوایای داخلی مثلث. مجموعه زوایای داخلی مثلث میشه 100 چند؟ 80 درجه. این حال شما میجا زوایای خارجی را بشناسید خوبتر است. زوایای خارجی کدام است؟ شما دقت داشته باشید. اگه ذره من امتداد بدم یک زاویه خارجی میشه، فرض کن نامش چی میمونه؟ الفا میمونه. اگر فرضاً ایزول دیگر امتداد بدم زاویه خارجی دوم میشه، نامش چی میمونه؟ بیتا میمونه. و اگر ایزول دیگر من امتداد بدم زاویه خارجی سیمی میشه، نامش چی میمونه؟ فرض گاما. و این شما دیدید سه زاویه خارجی است. پس من شما میگم زاویه الفا جمع بیتا جمع گاما میشه 360 درجه. یعنی به این معنی است که مجموعه زوایای خارجی مثلث میشه 300 چند درجه؟ 60 درجه. باز بعض اوقات اینمی 180 درجه را چند قایمه میگن؟ 2 قایمه. و 360 درجه را چند میگن؟ 4 قایمه. شما میفهمید که زاویه قایمه چنده؟ 90. 2 90 180 و 4 90 360 درجه. برای فعلا برای مثلث اینمی کفایت میکنه. بعد فهمیدن درسای مثلث شما میرن نشته کنید. تجربه مسئله زاویه است. زاویه عبارت از شکلی است که از تقاطع دو نیم خط به وجود میاد. متوجه؟ در هندسه مثلا اگه زاویه الفا باشن بزرگ از 0 درجه کوچک از چند؟ البته در هندسه این شما نشته نکنید. هندسه تحلیلی بود یک یادآوری شده بود. اگر الفا بزرگ از 90 درجه بود، بزرگ از 0 درجه کوچک از 90 درجه بود، نام زاویه عاده است. الفا بزرگ از 90 درجه کوچک از 100 زاویه منفرجه. اگر فرضاً الفا 90 درجه بود زاویه قائمه. اگر الفا 0 درجه بود زاویه صفری. اگر الفا 180 درجه بود این زاویه مستقیمه. بعض اوقات الفا بزرگ از 180 درجه بعضی کتاب‌ها زاویه مقر میگن که معمول نیست. این در هندسه شما یادداشت نکنید، فقط یک تفسیر کرد. و به عنوان یک شاگرد کنکور زاویه عاده را بفهمید که در بین 0 و 90 درجه است و الفا اگر بزرگ از 90 کوچک از 180 زاویه منفرجه است و اگر 90 درجه بود قائمه است، 0 درجه بود زاویه صفری است، 180 زاویه مستقیمه و بزرگتر از 180 درجه معمولا به نام زاویه چی یاد میشه؟ مقر یاد میشه. این البته هندسه بود. در مثلثات دو نوع زاویه داریم، زاویه مثبت و زاویه منفی. شما دقت کنید زاویه مثبت این تو تعریف میشه که از دوران نزول دوم زاویه خلاف عقربه ساعت به وجود میاد. هدفش از ساعت‌های چرخشی است، ساعت‌های دیجیتال نه دیگه. گوش کن. مثلا شما ببینید فرضاً ما اگر داشته باشیم یک ساعت 12 1 2 دیگه چند 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. فرض کنیم یا یک دقیقه گرد در نظر بگیریم، چرخش از این به شکل است نه؟ این میره میگن مطابق عقربه ساعت. مطابق ساعت هم تو میشه به شکل چرخش مطابق عقربه ساعت. خب این گفتیم که این شکل چرخش ساعت اصول همیست که ساعت به این شکل میچرخه. این هم مطابق میگن. اگر زاویه زل دومش این شکل چرخش کنه خلاف عقربه ساعت میشه. به خاطر توضیح دادم که یک تعداد مطابق خلاف هم نمیفهم. همون اساسی را گفتم معنی به شاگرد کنکور شرم است دیگه. باید بفهمید چی گفت. زل اول به شما همیشه ثابت است. این از زل اول ما میگیم. زل اول زاویه. زل دوم همیشه چرخش میکنه. این دو نوع چرخش داره، یا مطابق عقربه ساعت یا مثلا شما ببینید اینی سکنه اگر زل اول بیا بالای زل دوم چی شود؟ زل دوم بیا بالای زل اول بچسبه. زاویه مقدارش صفر میشه. این زاویه چی گفتید؟ صفری. اگه یک کمک زیاد شود از 90 کم شد
از صفر زیاد شد. زاویه حاده اگه تو بیای اینجا قرار بگیره، زاویه قائمه. زاویه چی؟ قائمه. اگه این شکل قرار بگیره، زاویه منفرجه. اگه این شکل قرار بگیره، زاویه مستقیمه. اگه تو قرار بگیره، زاویه مقعر. متوجه هستی؟ باز اینا مرورش میکنم. این زاویه چی شد؟ صفری. زاویه حاده، زاویه قائمه، زاویه منفرجه و زاویه چی؟ مستقیمه، زاویه چی؟ مقعر. این حال سکنی این زول اول، این زول دوم چرخش خلاف عقربه چی است؟ ساعت است. اینمی زاویه که کلش تشکیل شود کلش زاویه چی است؟ مثبت است. خلاف عقربه چی؟ ساعت. حالا ما یک زاویه مثبت حاده رسم میکنم. این زاویه مثبت میتونه که مثل پیشتر دیدی در شکل حاده باشه، قائمه باشه، منفرجه باشه و یا مستقیمه باشه. حالا یک زاویه چی داریم؟ مثبت داریم. زل دوم، یعنی جهت تیر ببینی، این زل دوم شد. زل دوم خلاف عقربه ساعت چرخش کرد. بنابراین این زاویه رو من فرض کنم شد چی ببرم؟ الفا. شما این شکل بگیرید، عبارت از یک زاویه مثبت حاده شد. روشن کنیم. قسمت زاویه منفی ببینیم. زاویه منفی از دوران زل دوم زاویه مطابق عقربه ساعت تشکیل میشه. حالا شما متوجه باشید این زل اول شد. این حال از زل دوم خلاف عقربه ساعت نه بلکه مطابق عقربه ساعت. این حال اگر این زل دوم منطبق بالای زل اول شود صفری است. این زاویه چی است؟ حاده. این زاویه منفی قائمه است. این زاویه منفی منفرج است. این زاویه منفی و این زاویه منفی مقعر. بنابراین زاویه منفی مثل مثبت میتونه حاده باشه، میتونه چی؟ قائمه باشه، میتونه منفرجه باشه، میتونه مستقیمه باشه، میتونه مقعر باشه. مقصد چرخش زل دوم خلاف عقربه ساعت نه بلکه مطابق عقربه ساعت است. بیشتر ما یک زاویه منفی چی داشتیم؟ حاده. حالا به یک زاویه منفی چی؟ منفرجه. این شکل چرخش کرد. جهت تیر از این تشخیص کننده است. بنان به این معنا است که زل دوم زاویه، زل دوم مطابق عقربه ساعت چرخش کرد. این زل اول. توجه کن. بنان اینمی زاویه را مثلا منفی چی میگیم؟ تیتا. پس این یک زاویه چی شد؟ منفی شد. اما مقدارش رو میفهمید که چند است؟ نمیفهمید چند است دقیق. اما میفهمیم که از 90 زیاد است. از 180 زاویه منفی منفرجه شد. بگید واحدات اندازه‌گیری زاویه. برای زاویه واحدات اندازه‌گیری ذیل وجود دارد: درجه، گراد و رادیان. میایم در قسمت تعریف درجه. شما اگه یک دایره را با 360 اسه مساوی تقسیم کنید، هر اسهش به نام یک درجه یاد میشه. این تو یاد بگیری، گوش کن. یک دایره به چند اسه تقسیم میشه؟ به 360 اسه. یا یک کیک فرض کنیم شما با 360 توتی مساوی تقسیم میکنید. هر توتی کیک مفهوم چند درجه را داره؟ یک درجه. این حالا باز در سیستم درجه تقسیمات بعدی به اساس عدد 60 است. مثلا شما یک دایره را با 360 اسه تقسیم کردید، هر اسش یک درجه شد. با یک درجه را به چند اسه؟ 60 اسه تقسیم میکنید، هر اسش یک دقیقه میشه. و هر دقیقه را به 60 اسه تقسیم میکنید، هر اسش یک ثانیه میشه. چون تقسیمات بعدی به اساس عدد چند است؟ 60 است. و ما خاطری به نام سیستم 60 یاد میکنیم. تعریف درجه در کنکور میاد. تعریف گراد چی است؟ یک دایره را به 400 اسه تقسیم میکنیم. مثل یک شما یک کیک به 400 اسه مساوی تقسیم کنید، هر اسش معادل به یک گراد است. در سیستم گراد خوب متوجه باش، یک دایره به چند اسه تقسیم میشه؟ 400 اسه. هر اسش معادل به یک گراد است. با یک گراد به چند اسه تقسیم میشه؟ 100 اسه. هر اسش معادل به یک دقیقه گراد است. و یک دقیقه گراد به چند اسه تقسیم میشه؟ 100 اسه. هر اسش معادل به یک ثانیه گراد است. چون تقسیمات بعدی به اساس عدد چند است؟ 100 است. و همین خاطر سیستم به نام سیستم صدی یاد میکنن. و همچنان یک چیز دیگه یادتون باشه، چون کسرهایی که مخرج چند باشه؟ 100 باشه، به نام کسر چی یاد میشه؟ اعشار. سیستم گراد به نام سیستم صدی هم یاد میشه، بس به نام سیستم اعشاری هم یاد میشه. اینا در این قسمت ما
یک یادداشت داریم، یک دفعه یادداشت ببینیم چی است. ببینید در یادداشت شما این مسئله رو نوشته کنید. یک چیز نوشته کنید سمبول و پیش سمبول نوشته کنید که چی؟ مفهوم سمبول. متوجه باش. سمبول و مفهومش توجه کنید. حالا اگر اینی علامه رو شما در مثلثات دیدی، اینی علامه رو اگر فرضاً دیدی، با مفهوم چی است؟ درجه. با مفهوم درجهش. و اگر اینی علامه رو دیدی، با مفهوم دقیقه است. با مفهوم دقیقه است. اگه سمبول دیدی، با مفهوم ثانیه است. اگر جی را دیدی، با مفهوم گراد. با مفهوم گراد است. شما ببینید این چی ما نام داد؟ دقیقه که مربوط سیستم چی است؟ درجه است. اگر مو ایتو باشه، ایتو که باشه با مفهوم دقیقه گراد است. اگر ایتو باشه با مفهوم ثانیه گراد است. بشه این به معنای ثانیه گراد شد. این سمبول مفهوم چی را میگه؟ درجه را. این مفهوم دقیقه، این مفهوم ثانیه. این جی گراد است. اگه شکل بود دقیقه گراد که تفاوتش با او شد فهمیده. اگه شکل بود ثانیه گراد که تفاوتش فهمیده. مشکل نداره انشاءالله. آر کلان میفهمی؟ رادیان است. دیگه گپ خاص دیجا نیست. یعنی سمبولا در مثلثات استفاده میشه و شما باید یادتان باشه که هدف از چی است. حالا شد. سیستم بعدی که در اینجا تشریح شد تعریف چی است؟ رادیان. هرگاه در یک دایره طول قوس مقابل زاویه مرکزی مساوی به شعاع دایره شود، زاویه مرکزی 1 رادیان نامیده میشه. چون این در دایره تعریف میشه و به خاطر سیستم بنام سیستمه. و یک جمله اطلاعی یادتان باشه که در کنکور خیلی استفاده دارم. سال قبلی اگر واحد زاویه ذکر نشده باشه، واحدان رادیان. هر زاویه بدون واحدش رادیان است. یعنی میجا بفهمی که باز بعد یادت نره. گوش کن. حالا تعریفش اگر در شکل داشته باشیم، دقت داشته باشیم، شما در شکل اگر تعریف کنیم این رقم تعریف میکنیم. متوجه باش. یک دایره شد و اینی هم مرکز دایره و این را میفهمیم چی است؟ شعاع. این هم چیست؟ شعاع. گوش کن. در بخش هندسه زاویه مرکزی تو تعریف میشه که زاویه است که رأس زاویه در کجا باشد؟ در مرکز زاویه دایره میبخشه و دو ضلع زاویه شعاع زاویه باشه، شعاع دایره باشه. خیلی زاویه که رأسش در کجاست؟ در مرکز دایره و دو ضلع زاویه دو نیم خط میشن. عبارت از چی است؟ شعاع دایره. یعنی زاویه را به نام تیتا یا چی میگیم؟ زاویه مرکزی. با اساس شکل تیتا زاویه چی است؟ مرکزی است. و اگر ما از این قسمت تا به قسمت اندازه کنیم این ای بی میشه. این کجی یا قوس است. کج است نه؟ میره در ریاضی قوس میگن یا ارک میگن. این سمبول چی است؟ قوس است. سمبول قوس است. اینالی تو تعریف میشه. شما اگر یک خطکش بگیری از ای تا بی چی کنی؟ اندازه کنی. فاصله اینه میره و با فاصله آر چی شود؟ مساوی شود. ای آر با ای آر کدام تفاوته؟ اگر اندازه طول قوس مقابل به این معنا که شما اینمی فاصله ای بی را اندازه کنی و شعاع را اندازه کنی، این فاصله با این فاصله مساوی شود. با دو صورت اینمی زاویه مرکزی چی نامیده میشه؟ 1 رادیان. این تعریف چی شد؟ رادیان شد. خیلی شرط چی است که ای بی مساوی به چی شود؟ آر یعنی چی بود؟ شعاع دایره. در صورت وقتی که طول قوس مقابل با شعاع دایره مساوی شد، زاویه مرکزی که نامش چی بود؟ تیتا معادل به چند رادیان است؟ 1 رادیان. شما این شکل بگیرید.
ای به طول قوس مقابل زاویه مرکزی است. آر هم شوهای دایره است. تیتا رو هم گفتم که خود زاویه مرکزی میشه. درسته کنید؟ گوش کنید یک مسئله دیگر هم که یادآور شویم. یک تعریف دوم میشه که برای رادیان داشته باشیم. یک دایره رو به چند حصه تقسیم کنیم؟ دو پا. هر حصهش به نام چند رادیان میشه؟ یک رادیان. این دیگه تعریفش. برای تبدیل سه واحد از یکدیگر به یکدیگر از رابطه زیل استفاده میکنیم. تبدیلش رو گوش کنید. ما تقسیمات داشتیم، توجه کنید. در درجه به چند حصه تقسیم میکنیم؟ 360 حصه. در گراد 400. در رادیان هم دو پا. مشتر نکن، یاد بگی. این فقط کپی کردن خود آمدی، متوجه درس باش. شما ببینید در این تقسیمات از چند؟ 360 حصه. اینجا 400. اینجا هم دو پا. اما دانوت تو نیست. و یکم تا میگه صد چی شد مثلا. اصلا این تو هست. به این شکل است. کل معادله رو ضرب چند کنیم؟ دو کنیم. ضرب دو کنی اینال میاد دو در اینجا دو ضرب چند؟ دی بر 360 میشه. دو ضرب گراد بر 400 میشه. دو ضرب آر بر دو پا میشه. ایتو میشه. باز اختصار میشه یک دو دو یک دو دو هشت دو 16. دی بر 100 چند؟ 80 میشه. یک دو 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 چهار دو صفر میمانیم. پس جی بر 200 میشه. دو با دو آر بر پا میشه. شما برای کنکور اینی رو حفظ میکنید. اما یک از کجا میشه؟ از رابطه بالا براتون پیداش کنید. اینا را دقت داشته باشید. بین از چی قرار است؟ مساوات برقرار است. اگر در کنکور سوال میاد که درجه را به چی تبدیل کنید؟ به گراد. اینی قسمت آر بر پا نوشته نمیشه. اگر سوال میاد که رادیان را به چی تبدیل کنید؟ درجه قسمت جی بر 200 نوشته نمیشه. و اگر سوال میاد که گراد بر رادیان تبدیل کنید در قسمت دی بر 180 نوشته نمیشه. شما در سوال دیده مثلا اگه بگید 10 درجه چند گراد میشه چی رو باید نوشته نکنم؟ آر بر پا نوشته نشه. اگه سوال بیا که فرض میکنیم 2 رادیان چند گراد میشه چی نوشته نشه؟ دی بر 180. اگه فرضاً سوال بیا که فرض میکنیم که 20 گراد چند درجه میشه چی باید نوشته نشه؟ آر بر پا. یعنی فرمول شد. شما این فرمول یاد میگیرید. این پیدا کردنش به این سیستم است. من میشد مستقیم این مسئله را بگویم اما یکم تا چرت میزنه که در تعریف گفته بودید در درجه 360 گراد 400 گفتی و آر دو پا چون اینجا 180 شده. دلیلش این است که 360 است این 400 است و این هم دو پا است. اما کل معادله ضرب چند میشه؟ ضرب دو. شما دیدید که ضرب دو شد این چند شد؟ 180. این چند شد؟ 200 شد. و این چند شد؟ پا شد. بنابراین دی بر 180 گراد تقسیم 200 و رادیان تقسیم چند؟ یعنی فرمول تبدیل درجه به گراد به رادیان میشه. ان شاء الله میفهمید. انوتون براتون گفته که دی عبارت از درجه است، جی عبارت از گراد است و آر عبارت از رادیان است. یادتون باشه یک مسئله دیگه هم که در نوتان یادآور شده، در صورتی که ضرورت شوه قیمت پا رو چند میذاریم؟ 3.14. یعنی ضرورت اگر چی؟ اگر در چهار جواب دیدیم که 20 گراد نگفته به درجه اما در چهار جواب هیچ پا وجود نداره، پس این معنا میده که قیمت پا چند وضع شده؟ 3.14 وضع شده. حالا میاد مثالایش. این مثالایش چگونه است؟ دقت کنیم. مثال اول است که زاویه 30 درجه را به گراد تبدیل کنید. مثال اول من نوشته میکنم درجه چند است؟ 30 درجه است. گراد چی است؟ نامعلوم. ایدم فرمول کدام قسمت باید نوشته نکنیم؟ آر بر پا رو نوشته نمیکنیم. من نوشته میکنم دی تقسیم چند؟ 180 گراد تقسیم چند؟ 200. خب متوجه باش. و جای دی قیمتش 30 تقسیم 100 چند؟ 80 گراد تقسیم چند؟ 200. شما یادتان باشه که در حساب خوانده بودید که مقابل مجهول در کجا نوشته میشه؟ در مخرج نوشته میشه. با اساس گراد مساوی میشه و 180 در مخرج میاد و 30 ضرب چند؟ 200 در صورت. توجه کنید شما این صفر با این صفر خلاص میشه. 1 3 3 میشه، 6 3 8 میشه. باز اینجا چند؟ 3 2 6 1 2 2 صورت میشه چند؟ 10 در 100. 100 بر چند؟ 3. این نتیجه گرفتیم که او تقسیمش در اون نیست. 30 درجه ما معادل به چند است؟ 100 بر 3 گرام.
نشته کنیم. 50 گراد چند را به واحد درجه دریابید. این نشته میکنیم مقدار گراد چند است؟ 50 به واحد درجه نامعلوم. متوجه باش. پس در فرمول داریم که G تقسیم چند؟ 200 مساوی به D تقسیم 100 چند؟ 80. به عوض G قیمتش نشته میکنیم 50 بر 200 مساوی به D تقسیم 100 چند؟ 80. این حالا مقابل D چی قرار داره؟ 200. 200 در مخرج نشته میشه. 200 در مخرج نشته میشه و 50 ضرب 180 در کجا؟ صورت نشته میشه. دیگهش اختصار است. 1 0 با 1 0 خلاص میشه. 1 5 5 میشه. 4 5 20. باز 1 4 4 4 4 16 5 4 20. جوابش میشه چند؟ 45 درجه. نشته کنید. اگر شما به کدام شکل دیگه اختصار کردید که 1 0 با 1 0 خلاص کردید 1 2 2 9 2 1 0 مثلا این 0 با این 0 خلاص کنید با این خلاص کنید 1 2 2 9 2 18 9 5 بازم به هر شکلی که شما اختصار کنید جوابش 45 درجه است. زاویه 18 درجه را به رادیان دریابید. دی ما چند میشه؟ 18 درجه. با واحد رادیان نامعلوم است. بنان ما رابطه داریم که دی تقسیم 180 مساوی به آر تقسیم چند؟ متوجه باش. پس این حال عوض دی قیمتش نشته میکنیم 18 بر 180 مساوی به آر تقسیم چند؟ پا یعنی مسئولیت ما تا اینیست که فرمول رو بگویم بس دیگه شما در حساب یاد دارین گپ که این مقابل از این مخرج میره. آر نشته میکنیم مقابلش 100 چند؟ 18 ضرب چند؟ پا یک اختصار شو 1 18 10 18. جواب سوال پای اساس پای برده نشته کنیم. گپ نزن. 1 رادیان چند درجه میشه؟ گوش کنید. پس آر ما 1 شد. آر ما 1 شد. درجه نامعلوم. خب دقت کن. دی تقسیم 180 آر تقسیم چند؟ پا همه شما توجه کنید. عوض دی چند نشته میکنیم؟ 1 بر 180. دی نامعلوم است و این خوب شد گفته دی خودش عوض آر ما 1 بر چند؟ پا. حالا مقابل دی چی قرار داره؟ مقابل دی 180 قرار داره. همونطور. خب مقابل دی پا قرار داره. 1 ضرب 180 180 180 دوباره در صورت ضرورت گفته میره قیمت چند بندازیم 3.14 57.32 درجه و همین حفظ شود. کلتان یک رادیانتان حفظ کنید چند درجه میشه. گپ سخت نیست انشالله چون بیشترین استفاده را داره خصوصا در هندسه تحلیلی بسیار استفاده داره. در تابع علامت مثلا یک سوال کنکور یک از سوال آمده بود که جین کوساین 21 بر 10 مثال 21 بر 10 واحد داره؟ نداره. واحد که نداره واحدش چی است؟ رادیان. تقسیمش کنیم 2.1 رادیان تان چند درجه میشه؟ همین 2.1 مستقیم با 57.32 درجه ضرب میکنه. و همین اساس من شما خواهش میکنم که همین 1 درجه چند رادیان میشه این را حفظ کنید. گپ سخت نیست انشالله. یک رادیان چند درجه میشه؟ این حفظ شود 57.32 درجه میشه. اینو می حفظ میکنید که 1 رادیان تان 57.32 درجه شد. روشن کنید. 10 رادیان چند درجه میشه؟ سوال پنجم. میشه که در مستقیم ضرب 57.32 کنید. دو میشه. اما بازم در فرمول درجه نامعلوم. متوجه باش گوش کن. پس من نشته میکنیم دی بر 180 مساوی به آر بر پا. دی دوباره خودش 180 هم خودش آر قیمتش دی بر پا. مقابل دی چی قرار داره؟ 180 ضرب چند؟ 1800 میشه. تقسیم 3.14 میشه. 573.2 درجه. بگید. دیگه طریقشی بود یک
رادیان تا چند بود؟ 57.32 درجه. 10 رادیان 10 ضربش کن. 10 ضرب 57.32 کو 1 پیش میبریش یا سمت راست میبریش، میشه 573.2 درجه. اما یک رادیان 57.32 درجه خیلی کمک میکنه. درسای بعدی شما است که 1 درجه چند رادیان میشه، برعکسش این را میاد بگیری. درجه چند است؟ 1 رادیان نامعلوم. متوجه باش، گوش کن. این حالا در فرمول وضعش میکنیم دی تقسیم 180 مساوی بار تقسیم چند؟ پا. این وضع دی قیمتش 1/180 آر بر پا خودش. حالا مقابل آر چی قرار داره؟ 180 پا تقسیم دی 3.14 تقسیم 180 در حدود 0.01745 بگیرید. این حفظ نشه، ضرورت نمیشه، به خاطر که بعدا نقطه کاربرد نداره. نشته کنید. ببینید قبل از یادداشت یک چیز یادتون باشه که اگر میگه که مثلا درجه را تبدیل کنی به چی؟ رادیان، از اون فرمول استفاده میکنی. اگر درجه را به چی گفت تبدیل کنی؟ به رادیان، فرمول است. اگر از شما پرسان میکنه که گراد را تبدیل کنی به چی؟ رادیان، باز همون فرمول پیشتر آنم دی تقسیم 180 جی بر 200 آر بر پا. خب دقت داشته باش. و این حالا برعکس گپ ما پرسان میکنیم. اگر آر میگه تبدیل کن رادیان به چی؟ درجه. اگر میگه گراد تبدیل کن به درجه و میراشه رادیان تبدیل کن به گراد. رادیان به گراد. این دو مورد باز میگم. اگر درجه را گفت به رادیان تبدیل کن، اگر گراد را به چی گفت تبدیل کن؟ فرمول است. فرمول میشه. او دوگام طریقه آسان هم داره، او را میگم. اگر گفت فرض میکنیم که رادیان به چی تبدیل کن؟ درجه. و رادیان به چی گفت تبدیل کن؟ گراد. و امی رادیان پا داشت، یعنی خود مقدار رادیان دارای چی بود؟ پا بود. پا بود. در صورت شما مثلا بگه که 2 پا رادیان چند درجه میشه؟ پا داره نداره؟ پس اینا رادیان میگه و درجه تبدیل کن و خود زاویه رادیان دارای چی است؟ پاست. و جای پا قیمت شود 180 که جوابش میشه 360 درجه. حالا اگر میگه رادیان تبدیل کن به گراد، رادیان به گراد مثلا باشه بگویه 3 پا رادیان به گراد. حالا به جای پا چند وضع کن؟ 200. به جای پا 200 ضربش کن 600 گراد. 600 گراد. خب لکچر من را گوش کنی که باز غلط نشست بشه. اگر گفت که رادیان به درجه تبدیل شه و دارای چی باشه؟ پا باشه. به عوض پا 180. اگر بگه که رادیان به گراد تبدیل کن و دارای چی باشه؟ پا باشه. عوض پا 200 که جوابش چند؟ 360 درجه. و این جوابش چی؟ 600 گراد. اما اگر بگه که رادیان به چی تبدیل کن؟ درجه. و رادیان تبدیل کن به چی؟ گراد. در این صورت مثلا با دارای پا نباشه. مثلا بگه 3.5 رادیان چند درجه میشه؟ اینجا مجبور هستیم که از فرمول استفاده کنیم. اونمو دی بر 180 مساوی به چی؟ آر بر پا. مثلا اگر بگه 4.5 رادیان چند گراد میشن؟ دارای پا نیست. دارای پا نیست. بازم از فرمول باید استفاده کنیم. جی بر 200 مساوی به چی؟ آر بر پا. ما این قسمت یک حلقه میکنیم. برای تبدیل رادیان به درجه که دارای چی باشه؟ پا. یعنی در سوال رادیان پا داشته باشه. به عوض پا چند وضع میکنیم؟ 180. برای تبدیل رادیان به گراد که اونم رادیان دارای پا باشه، عوض پا چند وضع میکنیم؟ 200. اگر رادیان به درجه خواست، مثلا 3.5 رادیان چند درجه میشه؟ دارای پا نیسته. در چی وضع کنیم؟ در فرمول. اگر رادیان به گراد میگه مثلا 4.5 گراد چند رادیان چند گراد میشه اما دارای پا نیست. باید از چی استفاده شه؟ از فرمول استفاده شه. چه وقت ما مستقیم میتونیم که رادیان بگه به درجه تبدیل کن، رادیان به گراد تبدیل کن و در سوالای ما چی باشه؟ پا باشه. اگر نبود از فرمول، اگر بود از طریقی خلاصه. خدا کنه که هدف یادداشت فهمیده باشید. صحیح شد؟ یادداشت میگه صحیح باشه. اگر
در یک زاویه به واحد چی؟ رادیان. اگر پا مساوی به چند وضع شود؟ 3.14. واحد زاویه باز هم رادیان است. اگر پا چند وضع شود؟ 180 درجه. زاویه به واحد درجه است. اگر پا مساوی به چند؟ 200 گراد وضع شود. زاویه به واحد گراد است. اینجا شرط موجود پا است. مثلا سوال آمده که زاویه پای بر 4 را به واحد درجه دریابید. آیا زاویه تان بر رادیان نیست؟ از چی میفهمی؟ واحد که نداشت واحدش زاویه رادیان است. ای پای بر 4 شد. آیا پا داره یا نداره؟ پا داره. خیلی وضع پا چند وضع کنیم؟ اگر پا نمی داشت 1 بر 4 می بود باز در فرمول وضعش میکنیم. حالا مستقیم حلش میکنیم. مستقیم حل میشه و به اساس تشریح میکنیم که پای بر 4 رادیان از جنس چی؟ درجه گفته. از جنس درجه که گفته وضع پای 100 چند؟ 80 تقسیم 4 180 تقسیم 4 کو 1 4 4 4 4 16 5 4 20. جوابش میشه 45 درجه. ای پای بر 4 رادیان ما با 45 درجه مساوی است. بگیریم. سوال بعدی گفته زاویه پای بر 5 را به واحد گراد دریابید. شما دقت کنید پا تقسیم چند؟ 5. این خودش به واحد چی است؟ رادیان است. این را گفته به واحد گراد تبدیل کن. عوض پا چند وضع کن؟ 200 تقسیم چند؟ 5. 1 5 5 4 5 20. جوابش میشه 40 گراد. بگیرید. زاویه چند پاره؟ 3 پاره به واحد رادیان دریابید. ببینید وقتی که میگه 3 پا، خب متوجه باش من تکرارش میکنم. اگر میره پرسان میکرد به واحد درجه عوض پا 180 وضع میکنیم. اگر به واحد گراد گفت 200. اگر به واحد رادیان گفت خودش رادیان است دوباره به رادیان خواست. ور خطا نشید کنکور. هدفش این است که عوض پا چند وضع کنیم؟ 3.14 2.42. واحد اگر ذکر شود نشه واحدش رادیان است. بگیریم. دست بعدی ببینیم. روابط بین درجه دقیقه و چی؟ ثانیه را کار میکنیم. یادتان باشه که دی درجه است، ام کلام دقیقه است و اس هم چیست؟ ثانیه است. یک جای کنیم دی ام اس میشه. وقتی کلمه دی ام اس همش نمید گوش کن. هدفش درجه و دقیقه و ثانیه است. ما میره در دو سیستم تشریح کردیم. یکی در سیستم درجه براتون گفتیم، یکی هم در سیستم گراد. ما اینجا براتون شما فقط کجا نوشته یک پیدا کردنش تشریح میکنم. بعد اول که شما میفهمی که در قسمت موضوع اول یک چی؟ اینا میخوانی یک درجه. ایتا نکنی یک به طور 0.1 میشه. یک درجه است. خنده نکنید. یکم تام تو است. بنان یک درجه تان میشه 60 دقیقه. این حالا گوش کنید. حالا اگر یک دقیقه را پرسان کنه میشه x. این طرز پیدا کردنش است. طرز دریافتش. یکم تا هر چی که میگی در مثلثات همین گپ نمیفهم. طرز دریافت این همیتوست. و یک شاگرد کنکوری تو نید باید گفته نشه. اما حالا مجبور هستیم که یک توضیحات بدیم. یک درجه تان چند میشه؟ 60 دقیقه. یک دقیقه تان x. مقابل x ببینید. اونمو مقابلش در کجا میره؟ در مخرج میره. یک ضرب یک میشه. همین قیمت پیدا شده قیمت چی بود؟ x بود. و قیمت x چی است؟ یک دقیقه است. پس عوض x تان چی نوشته میکنی؟ یک دقیقه. این پیدا شد. یک دقیقه یک بر 60 سه چی شد؟ درجه شد. یک درجه چند دقیقه؟ 60 دقیقه. یک دقیقه یک بر 60 سه چی؟ درجه. یعنی ما یک درجه رو چند حصه کنیم؟ 60 حصه کنیم. هر حصهش یک دقیقه شد. این گپ مشکل نداره ان شاء الله. گپ دوم یک دقیقه. این دقیقه ان شاء الله میفهمید که مربوط درجه است. بیشتر در یادداشت گفتم. نوشته نکن، کپی نکن، یاد بگی. حالا یعنی چی نوشته میکنی؟ همین چی نوشته میکنی؟ اونجا نوشته کردگیت ببین که چطور پیدا شده. یعنی یک قدر اگم دادم ضعیف به این اندازه من ندیدم. یک دقیقه تون میفهمید که آن مسئله ساعت 60 ثانیه. چند ثانیه است؟ حالا اگر پرسان شه که یک ثانیه چقدر میشه؟ x. این طرز دریافتش است. مقابل x چی قرار داره؟ x مساوی میشه مقابلش چند است؟ 60. این ضرب بده شه یک. ثانیه شون با ثانیه الان چی مون دقیقه؟ حالا عوض xش عوض x قیمتش رو نوشته کن. یک ثانیه شد. اینا که من مستقیم نوشته کنم که با یکم تا نمیفهم. پس این پیدا کردنش کار کردم. یک دقیقه ما 60 ثانیه. یک ثانیه ما 1 بر 60 دقیقه. یعنی یک دقیقه رو چند حصه کنیم؟ 60 حصه کنیم. هر حصهش یک ثانیه میشه. این تو پیدا کردنش است. دیگه حالا شما میفهمید که یک درجه چی میشد؟ 60 دقیقه. با یک دقیقه
این دقیقه چند ثانیه میشه؟ 60 ثانیه. 60 ضرب 60 کنی 60 ضرب 60 کنی میشه چند؟ 3600 ثانیه. یک درجه 3600 ثانیه. یک ثانیه میشه چی؟ x. این رو پیدا میکنی. باز مقابل x چی قرار داره؟ 3600. در صورت چی میمونه؟ یک. ثانیه با ثانیه خلاص چی مان؟ درجه. این حالا قیمت x چی است؟ یک ثانیه. پس نتیجه میگیریم که یک درجه ما اگر چند شد؟ 3600 ثانیه شد. یک ثانیه ما 1 بر 3600 درجه. یا یک درجه رو چند حصه کو؟ 3600 حصه مساوی تقسیم کو. هر حصهش معادل به یک ثانیه شد. یک ثانیه شد. این در سیستم درجه بود. سیستم درجه که برای تشریح کرد. گوش کو. حالا میرسیم در سیستم گراد. سیستم گراد یک گراد 100 این رقم میشه. این رو میفهمید دیگه انشاءالله. درست است؟ سمبولش فرق میکنه. 100 دقیقه گراد میشه. باز یک تناسب جور کنی. یک دقیقه گراد میشه چی؟ x. بسیار آسان. بلد میشه انشاءالله. این حالا موقع x که پیدا کنی x مثلا میشه. مقابل x چی قرار داره؟ 100. 1 بر 100. وایدش هم چی؟ گراد. حالا عوض x قیمتش چیست؟ 1 دقیقه. این رو وضع کنید. این نتیجه میگیریم که اگر یک گراد ما 100 دقیقه گراد شود، 1 دقیقه گراد ما 1 بر 100 گراد است. یا یک گراد 100 حصه کنیم، هر حصهش معادل به 1 دقیقه گراد شد. حالا نوشته میکنیم یک چی؟ دقیقه گراد. میشه چند؟ 100 ثانیه گراد. حالا اگر به 1 ثانیه پیداش کنیم انشاءالله فهمید طرز پیدا شد. حالا اینجا 1 ثانیه بگی، اینجا x بگی. x قیمت 1 ثانیه است. 1 بر چند میشه؟ 100. 1 بر 100 وایدش چی؟ دقیقه. یعنی 1 دقیقه گراد چند حصه کو؟ 100 حصه. هر حصهش 1 ثانیه گراد شد. آفرین شما. این حالا ببینید. حالا یک گراد میشد چند؟ 100 دقیقه گراد. هر دقیقه گراد هم 100 ثانیه. 100 ضرب 100 کو 10000. اونجا 1000 شده سلاش کنه باز. چند میشه؟ 10000. 10000 ثانیه گراد. حالا اگر با چند ثانیه گراد حلش کنیم؟ با 1 ثانیه گراد میشه چی؟ x میشه. حالا x قیمت 1 ثانیه است. 1 ثانیه مثلا میشه با 1 بر چند؟ 10000. 1 بر 10000 گراد. و این معنی است که یک گراد چند حصه کنی؟ 10000 حصه کنی، هر حصهش معادل به 1 ثانیه گراد شد. گپ فهمید انشاءالله. این در سیستم گراد بود. دیگه چی شده؟ گوش کنی. دیگه مثلا درجه کامله. درجه چی؟ درجه کامله. اگر درجه کامل باشه 20 درجه، 30 درجه، 40 درجه، اشاری نباشه. این اگر بخوایم به دی ام تبدیل کنیم، تبدیلش کنیم خودش دی است. تبدیلش کنیم به دی و ام. یا اگر فرض کنیم مقدار درجه را x بانیم، اونجا در شما x گفتیم. با واحد چی؟ درجه. شما یک واحدش کم میکنی، چی علاوه میکنی براش؟ 60 ثانیه. این دی درجه شد. حالا این دی و ام شد. 60 دقیقه میشه. چند دقیقه؟ 60 دقیقه. مثلا با در مثال ان شاءالله گپ بهتر میفهمید. این x درجه است. این معادل میشه به x منفی 1 چی؟ درجه. 60 چی؟ دقیقه. حالا شما ان شاءالله شاگردای شما هستید میفهمید که 60 دقیقه تان چند درجه است؟ چند درجه است؟ 1 درجه. 1 جمع ازش 1 با منفی 1. پس دوباره چی میمونه؟ x میمونه. به خاطر که اگم کلافش گپ نمیفهمم، مثلا مدارم که فرض کو 160 چی؟ درجه. اینو چی جور میکنم؟ 159 درجه. دیگه چی؟ 60 دقیقه نوشتش میکنم. 60 دقیقه. حالا بگو چند دقیقه؟ 60 دقیقه. چند درجه؟ 1 درجه. 1 جمع 159 160. پس اینا میگن درجه کامل و دی و ام. درجه و دقیقه. ببینید شما حالا اگر داشته باشیم درجه کامل x منفی 1 درجه میگیریم، 59 دقیقه میگیریم، 60 ثانیه میگیریم. یعنی درجه کامل به چی تبدیل کردیم؟ به درجه، دقیقه، ثانیه. این مشهور است به چی؟ DMS. آفرین شاباز. حالا برای اینکه تو گپ بفهمی چی مانا 20 درجه است یا نیست؟ 20 درجه یک کم کن 19 درجه 59 دقیقه 60 ثانیه. حالا مرورش میکنیم. 60 ثانیه کلتان بگوییم 60 ثانیه. یکم در زندگی روزمره 60 ثانیه رو میفهمه که یک دقیقه شد، در درس کشید نمیفهمه. خنده نکنیم تو شده واقعیت. 60 ثانیه تان یک دقیقه است. یک جمع 59 کنید 60 دقیقه است. 60 دقیقه تان یک جمع 19 کنید پس 20 میشه. میشه نه؟ کلش در نوت براتون گفته شد. کلش گفتم.
مفصل. اینی قسمت یک گراد 10,000 است. این یک 10,000 و در قسمت دومش تایست اینجا یک صفر دیگه علاوه شما و دیگه ایشون براتون گفت میرم. مثال گوش کن. مثال چی گفتن؟ 15 درجه چند دقیقه میشه؟ ببینید سایسته. حوصله. من اشتباه میکنم 15 چی؟ درجه. از جنس چی؟ دقیقه. یکی تناسب است. یکی تناسب است که یک درجه ما 60 دقیقه. حالا چند داریم؟ x. پس من اشتباه میکنم که مقابل x مثل میشه. اینو یک نوشته نمیشه دیگه. ای 15 ضرب چند؟ 60. ضربش کنیم 900 دقیقه. طریقه اولی شد. حالا شما دقت کنید در طریقه چندمش. طریقه دومش یاد بگیرید که زود شود. 15 دوباره خودش. اینمی علامه چی است بچه‌ها؟ درجه است. این دو تا قیمت داره. با دقیقه 60 است. با دقیقه چند است؟ 60 است. با ثانیه چند است؟ 3600. حالا تو ببین که با دقیقه خواسته یا با ثانیه؟ با دقیقه خواسته. آفرین شما باز عوض 60 نوشته کو. اگر با ثانیه خواست عوض 3600. ایتونه که دمیجش هم فرق سر 60 نوشته کو. خنده نکنی واقعیت میگم که دیگام تا. یعنی اگر درجه بود عوضش نوشته کو که 60 چی؟ دقیقه دالت چی؟ ضرب. دالت ضرب. این حالا که ضربش دی باز هم 900 دقیقه میشه. نوشته کو. سوال دیگه است گفته که 17.6 درجه را با درجه و چی؟ دقیقه تبدیل کنید. گوش کن. حوصله. 17 چند؟ 6 درجه. این شما یک بار ببینید که این درجه کامل است یا اشاری است. درجه اشاری است. درجه کامل اگه می بود اونمو x یک وایدش x منفی 1 چی میگرفتیم؟ درجه 60 چی میگرفتیم؟ دقیقه. اما متاسفانه که درجه کامل نیست بلکه درجه اشاری است. درجه اشاری چطور میشه؟ ببینید شما اینطور کنید گوش کن. این درجه خالص است. درجه خالص است. از تو خواسته که به دی و ام تبدیل کن. درجه و دقیقه. شما ببینید قسمت صحیح قسمت تامش جدا کنی، اشاریش جدا کنی. چی از این جدا میکنم؟ 17 درجهش جدا، جمع 0.6 درجهش جدا. ان شاء الله میفهمی که 17 جمع 0.6 شود 17.6. خب متوجه باش. این قسمت درجهش که پوره است بانیدش چند میشه؟ 17 درجه. با جمع. اینمی قسمت چند؟ 0.6 دقیقه درجهش به دقیقه تبدیل کنه. 0.6 عوض دقیقه قیمتش 60 دقیقه. یک درجه یعنی عوض یک درجه 60 دقیقه. یک درجه 60 دقیقه. شاید بگید چطور به دقیقه تبدیل کنیم؟ در سوال گفته که به درجه و دقیقه تبدیل کنید. نگفته به درجه و چی؟ ثانیه تبدیل کنید. اگر فرضاً میگفت که به درجه و چی تبدیل کنید؟ ثانیه. عوض اینمی یک درجه 3600 ثانیه وضع میکنم. حالا عوض یک درجه 60 دقیقه نوشته میکنم. نوشته میکنم چند؟ 17 درجه. شما میفهمید که یک صفر یک خانه اشاریه را از پایین میبره. 36 چی شد؟ دقیقه شد. نوشته میکنیم 17 درجه. با در کنکور این علامه مثبت نمیده یک کامه میده. 17 درجه کامه. 17 درجه کامه. 36 چی؟ دقیقه. و 17.6 درجه تون با درجه و دقیقه چند شد؟ 17 درجه و 36 دقیقه. نوشته کنید.